آقا درود بر شما. اومدم با یه ویدیو تیر لیست. خیلی وقت ویدیو این شکلی درست نکرده بودم. اینجوری بودم که احتمالاً یه چند تا از اینا پشت سر هم درست کنم به شکل‌های مختلف راجع به چیزهای مختلف. اگر تیر لیست دیگه‌ای تو ذهنتون هست بهم بگید تو کامنت ها یا این ور اونور. و حالا فقط تیر لیست مد نظرم نیست، یعنی یه سری چیزای دیگه هم می‌خوام درست کنم، حالا خارج از فرست ایمپرشن و آشغال متر و بررسی و آنالیز و یه ذره خارج از اون فضای حالا ریویو توری یا صحبت راجع به گیم باشه. هرچند الان هم صحبت راجع به گیم ها فرقی نکرد، ولی خب این تیر لیست بازی‌های فرام سافر معمولا بقیه لیست رو نگاه کردم مثلا تاش دیه. من اینطوری از دی پایینتر نمیخوام بیام، پس به جاش اس میذارم با اس. از اون طرف تو ذهنم بودم خب که من نمیخوام همه اینا رو بذارم اینجا یا مثلا بین این سه ردیف تقسیم کنم، پس اینطوریه که هر ردیف یه دونه گیم بیشتر من نمیذارم و دیگه باید این تصمیم و انتخابو بگیرم که آقا من چی میخوام اینجا باشه. و همه این گیم‌ها رو دوست دارم، راجع بهشون یه مقدار صحبت میکنم، ولی اول میخوام حدودی بچینمشون که مثلا ببینم اوکی حدودی همچین تو ذهنم، بعد جابجاشون کنم. یعنی اول میچینم بعد توضیح میدم که حالا چرا این کار کردم. یک کاتریز بریم و بیایم و اون قدم فکر شده باهاش جلو نمیرم، چون حالا من بارها اینو گفتم که من کلا با رنک بندی و تیر لیست و اینا یه جوری هم کلا نمیام حتما خیلی حساس بهش نگاه کنم یا بخوام خیلی جدی بگیرمش که چرا اینو اونجا گذاشتم، چرا اونو اونجا گذاشتم، یا 600 تا فاکتور و المان مثلا واسه خودم بذارم که حالا ببینم چیکار کنم. یه چند تا المان واسه خودم در نظر میگیرم و میگم اوکی به واسطه این المان ها من مثلا اون گیمو میذارم اونجا، میذارم بالاتر یا میذارم پایینتر. دلیلی بر بد بودنش چیست؟ مثلا چه بدونم شاید دارک سولز 3 به واسطه یک سری المان های به خصوص مثلا جاش اینجا باشه و دیمن سولز اینجا باشه، ولی دارک سولز 3 گیم بهتریه، بیشترم دوستش دارم. پس خب من تا همینجاش هم سخت شد، اینطوری بودم که what the fuck is this. الان من اینو چجوری باید how do I explain let me قبل از اینکه کامنت های فوشتون رو شروع کنید مثلا اینجوری بودم که اوکی چقدر ایمپکت داشته رو من، چقدر باعث شده مثلا من یه چیزی خوشم بیاد یا نیاد، چقدر دسترس پذیره یا اون کامفورت زونه یا چقدر لذت بخشه که هر بار میخوای دوباره بری سراغش میدونی مثلا بیشتر لذت میبری تا چه بدونم دیمن سولز. مثلا من میدونم که اگه سراغ اکچولی مثلا دیمن سولز رو بر اساس یه المان به تنهایی بخوام سراغش برم از الدنینگ احتمالاً راحت تره، از بس که الدنینگ بخوای تو نیو گیم بری، نیو گیم پلاس نه، نیو گیم بری یه سری جا اذیتت میکنه، ولی خب دیمن سولز مثلا توی اون پکیج کاملشون کانتنتی رو نداره که الدرینگ برام داره و دوباره توی اون قضیه تاثیرپذیریه هم باز دوباره الدرینگ اولین باری بود که من تو زندگیم فهمیدم نه اصلا این حرفی که یه سری دید میگن نه من اوپن ورلد دوست ندارم، کاری با اون حالا این تایتلاش ندارم و شما 3 نقطه بذارید. بعد میبینی طرف نه اینکه اصلا چیزی تجربه نکرده، متاسفانه اون چیزایی که تجربه کرده حتی بهترین هاش هنوز اون چیزی نیستش که به اون ته قضیه رسیده باشه. یعنی الدرینگ برای من اولین چیزی بود که اگه مثلا زلدا زودتر بازی می‌کردم شاید زلدا میشد، ولی مثلا الدرینگ اولین چیزی بود که من اینطوری بودم که شیت اوپن ورلد او مای فاکینگ گاد، یعنی فوق‌العاده بود و حس می‌کنم مثلا حسی که من از الدرینگ گرفتم دیگه باعث شد از زلدا هم اونقدر لذت نبرم. حالا بستگی داره، باید زلدا رو برم. اساس دارک سولز 1، آرمورد کور، سکیرو، بلادبورن، الدرینگ، دارک سولز و دیمن سولز. حالا شاید یه ذره بهتر بود مثلا اینا رو به ترتیب میذاشتم و بهتون توضیح میدادم و همین الان دارم فکر میکنم که هر چی تا رکورد کردم ولش کن، بذار از اول مثلا بچینم بیام بالا یا بالا بچینم بیام پایین که یو سورپرایزینگ باشه. ولی نه، فقط من آرمورد کور 5 رو نرفتم. این دراکاینه چیه اون اسمش اینجا معلوم نیست، یادم رفته اصلا اسمش رو تا حالا ندیدم چیه، توجه نکردم، در دسترسم نبود که بتونم برم. فکر کنم این حسابی و فکر کنم ویارم بود، فکر کنم نمیدونم، ولی دارک سولز 2 میمونه که خب. و توجه داشته باشید یه چیزی که اکثرا تو تیریس دقت نمی‌کنن اینه که اگه این اینجاست این به SSS نزدیک‌تره، این به SS نزدیک‌تره، این از سکیرو بهتره، ترتیب داره اینا. پس و الان داشتم مثلا فکر می‌کردم خیلی بخوام جابجا کنم این بیاد اینجا، این بیاد اینجا، حتی از این هم بخوام بیشتر جابجا کنم میگم اینا بیان اینجا مثلا این شکلی باشه
فرقی نمیکنه این چه بلادبورن دارم جابجا میکنم دارک سوز 2 رو مثلا بیارم بالا چسبیده به الدن این دوتا یه آپشنن، یعنی من کارش نمیشه کرد خیلی بخوام جابجاش کنم، ولی خیلی مثلا یه سری جاها خودم سخت میشه اینجوری هم که مثلا این قابل تحمل تره، یعنی مثلا تهش اینطوری بذاری سکیرو راه نمیشه آورد پایین، سکیرو راه نمیشه آورد پایین، یعنی مثلا سکیرو رو دارم به یه سری چیزا فکر میکنم که مثلا بیشتر دوست دارم، یا یه سری چیزا که میتونم یه جاهای دیگه بگیرم و بلادبورن مثلا یه چیزی که شاید مثلشو نگرفتم یا دیگه نتونم بگیرم، مثلا بلادبورن اونجوری میتونه بیاد بالا. الرینگ هم شاید همونطوری باشه، خود سکیرو هم مثلا همونطوری شاید تو دیگه مثل این دیگه نگیری، ولی خب میدونی اون چیزی که من میخوام مثلا تو بلادبورن شاید یه مقدار بالاتر باشه. آره این به نظر منطقی میاد کلا. حالا نهایت بین اینا یکم جابجا میشه دیگه، ولی خب مثلا همین الانش هم چیزه، یعنی اونقدر میگم نمیخوام اون فاز رو بگیرم زیاد مهمش کنم، چون فردا میبینی یه نظر دیگه دارم اینجوریه که آرمورد کور از همش بهتره، پس فردا میام مثلا دارک سولز از همش بهتره. ولی خب بریم سراغ چرایی ها. من تمامش کنم این ویدیو، واسه من اونقدر چیز نداره که خب 1 ساعت 2 ساعت لفتش بدم. دارک سولز 1 خب مشخصا اون تجربه کامبک من به گیم و زندگیمو عوض کرد و این اکثر کسایی که میگن مثلا سولز و زندگیشون عوض کرد معمولا روی دیفیکالتیه، برای من اونجوری نبود. اینو بگم از الان، دیفیکالتی خیلی اسپکت مهمیه تو گیم سولز، اگه نباشه اون تاثیرگذاری رو نداره. دیفیکالتی بخشی از اون اهمیت هست، چه توی لور باشه، چه توی اتمسفر باشه، چه توی تاثیرگذاری خیلی چیزا رو بیشتر میکنه. یعنی تو توی یه محیط مثلا داغونی که میری یا محیط امنی که میرسی، اون دیفیکالتی است که اون محیط امن رو بیشتر تو تصویر نشون میده، یا چه بدونم اون دیفیکالتی است که محیط ترسناک ترسناک‌تر میکنه، چون اینجوری که من دهنم سرویس اینجا قرار نیست هر جای راحت رد کنی. تو ممکنه یه آبستیکلی جلو قرار بگیره که نفهمی چجوری باید ردش کنی، با زور نمیتونی ردش کنی، با داد و بیداد نمیتونی ردش کنی، با جیغ و اوور ریاکت. اینو میخوام بگم که اپروچ و اخلاق تو عوض میکنه، یعنی اپروچت نسبت به گیما و هر ننقمری که میبینی درجا جاجش نکنی، 4000 تا فوش بدی و فکر کنی دقیقاً همون چیزی که داره نشون میده، میبینی که نه، این کاراکتری که من فکر میکنم چقدر گوگولیه، چقدر خوبه، از همه داغونتره. این کسی که من جاجش میکنم میگم چقدر تو بدی، چقدر ترسویی، از یه قهرمان واقعی که واسش اشک میریزم. قطعاً همه این کانسپت‌ها تو گیم‌های دیگه هم تکرار شده به شکل‌های مختلف و هر کدومو میشه یک جوری دوست داشت، ولی خب اما میگم چند تا المان و فاکتور خاص رو مثلا کنار هم قرار میدم که نمیخوام بگم، چون مثلا اون المان و فاکتورها بهتون بگم خب مثلا فایده ای نداره، مثلا فرق میکنه. اون المان و فاکتور مثلا من دارم در نظر میگیرم روی این گیم شاید فقط جواب میده، رو همه اینا جواب نمیده. خب همه اینا برن این پایین دیگه، چون هیچ کدوم دیگه اصلا جواب نمیده. یه ذره بالانس و تعادلی بینشون ندارم. حالا این دیگه از شکلیه که حالا من دارم به تیر لیست اپروچ میکنم. ولی آره دارک سولز 1 قطعا یه چیزی که این بالا هم قرار میگیره و خیلی چیزهای زیبایی اصلا تعریف نکردنیه، یعنی نمیشه حالا همه چیزو تعریف کرد. کجا اپروچ من به نسبت به این قضیه رو عوض کرد، کجا اون اتمسفرش شکلی بود که اصلا من رو دیوانه کرد. اصلا یه جوری بود فکر کنم من بعد از اینکه دارک سولز 1 رو رفتم، مثلا یه آدم معمولی میره دارک سولز 2 رو بازی میکنه، دارک سولز 3 رو بازی میکنه، یا خیلی‌ها اینو من قبلا گفتم، معمولا آدما میرن سراغ این که اثر مورد علاقه‌شون رو چی تاثیر گذاشته. حالا من سراغ اونم میرم، واسه من مثلا یه موقعی مهمه این اثری که من دوست دارم از چیا تاثیر گرفته و این واسه مثلا جذابه، جفت طرف قضیه واسه هم جذابه. و فکر کنم بعد از اینکه دارک سولز 1 من رفتم، بالاخره شادو اف کلوسوس رو تمام کردم، لاست گاردین رو تمام کردم، ایکو رو استارت زدم. میدونید این گیم انقدر با خودش آورده برای من، مثلا یه چیزی مثل الدن رینگ شاید فقط من اوپن ورلد باعث شده مثلا دوست داشته باشم، مثال دارم میگم، خیلی دارم جمع و جورش میکنم، ولی مثلا این چیزی مثل دارک سولز رو نگاه میکنم میبینم نه، این 100 تا کار واسه من انجام بده، منو هول داده سمت اینکه یه چیزی یاد بگیرم، به یه سری چیزا اهمیت بدم، استانداردامو جابجا کنم، یک سری تابوها رو تو خودم بشکنم، یعنی مثلا یک سری تصورا رو کنار بذارم، یک سری کلیشه ها رو ازشون فاصله بگیرم. من اینو دوست ندارم، نه سلیقه من، نه این حرفا نیست، با تجربه برو یه مسیری میرید اصلا معلوم نیست حالا علاقت میشه نمیشه. آرمورد کور 6 اصلا یه حس، من میگم من فشاری هم میشم، ناراحت هم میشم یه بازی مثلا DLC الدن رینگ ویدیو دادم اینکه ناراحت میشم، نه که بازی بده، حالمو میگیره، یعنی انقدر اصلا خورد میشه مثلا به بازی چرت و پرت میگم یا
سخته دیگه، یه دیفیکالتیه که جلوم قرار گرفت. 2 روز میگذره بازم خوشحالم میکنه که میگم ایول این حسهای ناهنجار یا بیش از حد رو تونست از من بگیره. یه سری جاها واقعا انقدر من دد اینساید شده بودم، یا حالا بعضی جاها واقعا اصلا من نمیگم آدم سنگدلیم، خیلی سخت واکنششون میدم، اصلا احساس ندارم، چه بدونم دد اینسایدم، ولی خب خیلی چیزا اون حس رو واسم اکتیو نمیکنه، یعنی تموم شد، یعنی قشنگ دیگه یه سری حسا تکرار نمیشه. و آرمورد کور 6 اصلا نمیدونم، یعنی حس میکردم دارم گیم 10 سال بعدو میزنم، حس میکردم یه گیم پلیستشن 2 دوباره دارم میزنم. انقدر تو همه چیش اکتیو بودم و اینگیج میکردم باهاش که منو به مک علاقه من به مک اونقدر علاقه من نبودم. حالا اوکی ترانسفورمرز همیشه من دوست داشتم ولی اون مای کایند آف مثلا چیز نبوده که بگم میرم سراغ مک و گاندام و اینجور چیزا. به واسطه اینکه ترانسفورمرز دوست داشتم، بازم همون قضیه چی رو چی تاثیر گذاشته اینا، همیشه گانداما تو لیستم بودن و اینطوری بودم که میرم اینو میبینم، ولی مثلا هنوزم مک اونقدر چیز نیست. یعنی ترانسفورمرز هم صرفا باحال بود دیگه، ماشین میشدن. حالا سر ترانسفورمرز هم بحث زیاد میشه کرد که چی نیست چی هست، مهم نیست. آرمورد کور 6 هم دوباره یه چیزی بود که من اینو بازی کردم، اینطوری بودم آقا من باید من باید ببینم این از کجا اومده، من از آرمورد کور 1 باید بیام شروع کنم برسم به لاست ریون، به تاثیر میازاکی رو توش ببینم چه جوری بوده و هولش این چی بود دیگه، یعنی واقعا فوق العاده. سکیرو آن آدر هند، اگه دارک سولز 1 من اول بازی نکرده بودم سکیرو این بالا می بود. به خاطر چی؟ من اولین تجربه سولزایی کم سکیرو بود. اتفاقا سکیرو میاد کرک میشه، من بازی میکنم، یه بار ساوند افکت هست موزیک نیست، یه بار موزیک هست ساوند افکت نیست، یه بار موزیک و ساوند افکت هست وایس اکتینگ نیست، مثلا میاد بیرون اون پایین نوشته آیم گیونو با ما، هیچ صدایی نمیشنوی، یعنی اینجوری که صدا قرش قرش میاد، گوشم داره پاره میکنه. ولی اصلا من که گفتم کلا به گیم پایرت جبهه دارم، نه به خاطر اینکه حمایت میخوام بکنم از یه سری، به خاطر اینکه شانس گوه من به یه سری مشکلایی میخورم که مشکلم خب دارن دیگه. اکثرا گیم پایرت همیشه این مشکلی داره، 4 تا مشکل داره که تو نمیفهمی از پایرت یا چیه. و از موقعی که من اورجینال بازی کردم میتونم که اوکی من اگه گیم پایرت بازی کردم که توی این فکر کنم 5-6 سال هیچی با گیم پایرت نرفتم جز الن ویک 2 با پرنس آف پرشیا، اینطوری هم که من یه سری مشکلاشو نمیگیرم دیگه، هیچ این حقو خودم نمیدم که یه سری مشکلاشو بگیرم، چون نمیدونم از گیمه یا از پایرت. سکیرو چون اونجوری بود و دیگه حالش حال به هم زن میشد و فور سام ریزن گاور رو نمیتونستم رد کنم، اذیتم میکرد و حال نمیداد، اینجوری بودم که خب مرض دارم چیه دارم بازی میکنم. بازم خوشحالم من سکیرو رو موقع نرفتم، حتی یعنی اگه همه چیش فیکس بودم به خاطر اون مایندست خوشحالم اون موقع نرفتم. من دارک سوز 1 رو توی پرفکت تایم استارت زدم، اصلا میگم یه سری 500 تا چیزو برای من عوض کرد. اصلا من اگه جواب دیگه ناراحت نبودم یه سری اثر رو چرا 10 سال پیش استارت نزدم، خیلی هم خوشحال بودم، اینجوریام که چقدر خوشحالم من دارک سوز 1 و 2-3 سال پیش نرفتم، اون موقع تایمش نبود. اگه من اون موقع میرفتم اینجوری بودم این چه آشغالیه، این چقدر بده، دیزاینی بده، این که گیم نیست فلان یه گارد شاید میگرفتم، بعدن که دوباره سراغش میرفتم شاید اون ایمپکتش کمتر بود، شاید تجربه خودم خراب کرده بودم، هزار تا چیزی که میدونین. یعنی اون قشنگ رایت آن تایم رفتم دارک سوز 1 و دارک سوز 1 که اینقدر به موقع رفتم باعث شد که بقیه گیمام کلا گرفت واسم. بلادبورن چرا اینقدر پایینه با اینکه من اینقدر میگم آقا من اتمسفرش رو دوست دارم، یعنی چیزی نیست که تو این بازی من دوست نداشته باشم. اون کاسمیک هاررش رو من دوست دارم، اون فاز لاف کرافتی و میدونید همه این چیزا، گیم پلی به نظرم عالیه. وپنا چیزی نیستش که توش خوب نباشه، یعنی نمیدونم یه سری جا باگ داره. یه ویدیو دادم که بلادبورن هیچ وقت شاهکار نبود و 2 ساعت راجع به مشکلاش دارم صحبت میکنم. سر اون مشکلاش هم که شده از این گیم ها خب میاد پایین تر واسه من، ولی یه سری چیزایی داره که بخواد اینجا باشه. اما چرا اینجاست؟ من اولین تجربه با بلادبورن اصلا تجربه خوبی نبود، یعنی متاسفانه کنسولی که دستم بود من اینو 20 بار تعریف کردم، من کنسولی که دستم بود باید سریع میرسوندم به طرف، اینجوری بودم وای حالا که فرصت بلادبورن بازی کردن دارم هم باید سریع بازی کنم و نمیدونستم گیم چقدر طولانیه، من چقدر گیر میکنم، که این یه تجربه خیلی خاصی رو برام ساخت سر اورفان آف کاس. اینجوری بودم که نمیتونم من اینو نمیتونم بزنم تمام شد. یه طرف مجبور شدم لوکیشن ها رو سرچ کنم، فقط لوکیشن ها، ولی حس کردم یکی از بدترین تجربه زندگیم بود. یعنی انقدر به من حس بدی میداد اون سرچ کردنه و حالا خودم ویدیو دارم
که در راجبه با گوگل کردن یا نکردن، که اگر به یه لولی میرسید که میخواید بازی رو دراپ کنید، سرچ کردن بهتر از دراپ کردنه. پس این سول استیگما و گیت گود و بیشتر به چرخ و اینا رو ول کن، سرچ کن. اوکی، اگه تو به اون لول رسیدی که میخوای بازی دراپ کنی، کلا سرچ کن، تجربه کنی، یه جای دیگه یه چیزیشو بالاخره تو خوشت میاد. نیومدم که دیگه فدا سر دیگه مروزوری نیستش، ولی برای من اون سرچ کردن دیوونم کرد. یعنی اصلا حال به همزن شد. یعنی بار اول اصلا نتونستم از اون اکسپلور رو یه سری جا لذت ببرم و خب خیلی میاره پایین قضیه. چرا از الدن رینگ پایین تره؟ خب میگم بلادبورن یه چیزایی داره از نظر اتمسفریک، چه بدونم استتیک یا چیزهای مختلف که خیلی تاثیرگذاریش رو من بیشتر بوده تا گیم آف ترونز. که نمیگم چیز بدیه، چون گیم آف ترونز ها دارم میگم اگه بگیم اون فازی که الدن رینگ داره میره دنبالش، یه سری حالا فامیلی ایشیو، سیاست و یک سری چیزای به خصوصه، اون فازی که داره یه سری جاها نه. ولی مثلا میگم توش گادفری، رادان، ملیکف توی بیس گیم فقط دارم میگم. ببین دیگه فقط بیس گیم با خود مورگوتو در نظر بگیری، همین 4 تا باسو به من بده، من بلادبورن میاد به نظرم بالاتر. بستگی داره، خود بلادبورن هم باز دی ال سی شو مقایسه میکنم جمع که نه دهنتو ببند دوست. کلا هر کدوم از این گیم ها یه چیزی دارن که آقا تا اصلا مثلشو نمیتونی بگیری. یعنی این یه چیزی داره که اصلا دیمن سولز نداره، دیمن سولز یه چیزی داره که هیچ کدوم اینا ندارن. ولی خب کلا میگم الدن رینگ یک سری جاهات یکی از بهترین گیمایی که زدم، اصلا بیشترین وقت تو همه گیم‌ها من با الدن رینگ گذاشتم. یک سری جا اینجوری هم که نه، هنوز اینا یه چیز یونیک و خاصی داره که بیشتر نیاز به توجه داره. یعنی بیشتر من میگم آدم میتونه دوست داشته باشه، و یه سری جا دیگه زیادی بازه، زیادی چیز میذاره و انگار مثلا اون مسیر مشخصی نمیره. هرچند در راستای آر پی جی بودن، در راستای اینکه هر کاری میخوای بکنی دیگه، واقعا همه چی داره، هر کاری میخوای بکنی بکن. ولی خب اگه بخوام ویدیو رو کوتاه نگه دارم، چون داشتم به این فکر میکردم، یه لحظه چند دقیقه دست نگه داشتم بشه به این فکر میکردم این ویدیو میتونست ویدیو خوبتری باشه، بهتری باشه تو ذهن من، که مثلا 2-3 ساعت باشه، ولی هر کدوم خیلی این دیتیل تر توضیح بدم که چرا اینجاست، الدن رینگ نسبت به اینا چه ضعفی داره، چه برتریایی داره، کجاها برای من برتره یا حالا پایین تره. ولی خیلی طولانی میشه، این داشتم بهش فکر میکردم، خیلی نه واقعا نه. اینو بازم بپذیرید که یه سری جاها بزنم از اون توضیح های این دیتیل، چون حداقل کاراکتر خودمو میدونم که قراره 40 دقیقه الان روی این سوار شم، نه اینکه مثلا میخوام بپیچونم. مگه اینکه بخوام یه ویدیو مجزا بدم که دیگه اونو حالا بستگی داره دیگه. اگه واقعا حس میکنید چیز جذابیه میخواید بشنوید از من، احتمالاً زودتر ویدیوش کنم. اگه نه فعلا خودم مثلا تو برنامه‌ام نیست، مثلا فعلا مهم نیستش که بخوام بگم چرا من الرنینگ و اینا کمتر دوست دارم. حالا دارک سولز 2 یه چیزیه که صرفا به نظر من انقدر بهش بی توجهی میشه که باعث میشه کامیونیتیشون رو بیاره بالاتر، به خاطر اینکه اوکی من همه اینا رو میدونم، این اثر یه کارگردان به چخ داده تو فرام سافر، چه بدونم به نسبت معرفی تریلر توی آی جی انش نگاه میکنی با وقتی که بازی ریلیز میشه عملاً دروغی تبلیغ شده، داونگرید وحشتناکه. شاید تو بگن نظر مثلا تکسچر و مدل و خیلی چیزا هنوز بهتره، ولی از نظر لایتینگ و اتمسفرینگ و یه سری چیزای دیگه هنوز اون چیزی که تو تریلر بهتون نشون میدن خیلی بهتر. این حتی متوجهم قبل از اینکه اسکولار آفت فرست سین بیاد، بازی کلا از نظر تکنیکالی یه چیز آشغال کثافتی بوده که نه واقعا نه. ولی گسوات دارک سولز 1 هم همین بوده بچه‌ها. دارک سولز 1 ماها ریمسترش رو بازی کردیم، اگر شما بری اون اولی رو ببینی افتضاحه. گیم خوبیه ها، ولی هنوزم خیلی بده یه سری جاها، و یه سری جاهایی که تو اصلا 10 FPS داری میگیری، 15 FPS میگیری. با پی سی الانی تو یک سری لوکیشن های دارک سولز 1 برید که ورژن ریمستر نیست، احتمالاً هنوز 10-15 فریم بگیرید. میام متوجه همه این چیزا هستم، ولی دارک سولز 2 کارایی رو کرد که هنوز الدرینگ نکرده. یعنی یه چیزایی داره من هنوز باید اینو از خودم بپرسم، چرا سکیرو داره الدرینگ نداره، چرا دارک سولز 2 داره الدرینگ نداره، چرا دارک سولز 2 اون زمان به این چیزا فکر کرده بود، دارک سولز 3 استپ بکه تو لول دیزاین، استپ بکه توی اون آپشنایی که دارک سولز 2 به تو میده، استپ بکه. یعنی خیلی جا هم یه
قدم رو به جلو. یعنی دارک سولز 3 هم جای خودش یه تعریفایی میشه کرد ازش که، ولی خب من کلا این دارک سولز گیم عجیبیه، میشه اینطوری گفت، گیم عجیبیه. خیلی‌ها دوستش دارن و این دفنس اف دارک سولز 2 10 ساعت ویدیو، خیلی هم اینجوریه که دارک سولز 2 گاربیج 20 ساعت ویدیو. گیم عجیبه، یعنی انگار حد وسطی نداره، یعنی کاملا بستگی داره چه جوری بهش اپروچ داشته باشی و چی بخوای ازش. به واسطه اینکه چی بخوای ازش باز هم تو هر چیزی ازش بخوای باز یه جاهایی گند زده، اینو میشه گفت. ولی یه چیزایی رو امتحان کرده، میگم انگار اصلا بالز نداشته فرام سافری. نمیدونم چرا واقعا توی سری گیم دیگه‌شون تکرار نکردن، نمیدونم. مثلا میگم تو میبینی یه نفر همه گیم‌های فرام سافر رفته، اینا رو هم رفته و اینطوری میکنه. من دارک سولز 2 رو نرفتم، نمیرم، آشغاله، میشینم 300 ساعت به جاش یه چیز دیگه بازی میکنم که هیچ ارزشی نداره، میشینم بانانا کلیک میکنم. حرفم اینه دارک سولز 2 هم یه 50 ساعت دیگه است. تو کل این 400 500 ساعتی که وقت گذاشتی هیستوری بهت میده از یه اسپکت به خصوصش که متوجه نمیشی چون بازی نکردی ممکنه لذت ببری. میگم کاملا بستگی داره چجوری سمتش برید. یه سری جا از نظر رنگ بندی اصلا طیف رنگی که داره اگه الدرینگ نبود احتمالاً میگفتم از همه این گیم‌ها که اینجاست بیشتره. DLC هم که به الدرینگ اضافه شده این خودش خیلی میاد بالاتره، ولی من DLC رو سعی می‌کنم یه مقدار در نظر نگیرم چون هایپش هم یه مقدار هست. مثلا تو DLC که تو یه سری جا میری افکت میشه کل صفحه سیاه‌سفید میشه، کل محیط عوض میشه. قشنگ افکتی که یوبی سافت بابتش یه گیم جدا میده، میگه افکت اساسین یکو اضافه کردیم و همینجوری واسه تو انداخته تو یه منطقه، میگه بیا برو حالش ببر، نمیخوادم $10 هم اضافه بدی. ولی خب آره دارک سولز گیم عجیبیه، ولی آره به نظر من واقعا گیم خوبیه. یعنی گیم نیستش که من بذارم پایین، دوست دارم دوباره برم سراغش. از یک سری چیزای خاصی که داره دوباره سورپرایز شم و لذت دارم. وای چجوری این چیزا رو داری تو؟ دارک سولز 3 از یه طرف التیمیت فن سرویس آف آل تایمه، یعنی اصلا دارک سولز فوق العاده. دارک سولز 3 تعریف اینه که آقا چرا ما می‌خواستیم اسم مثلا بذاریم دارک رینگ، تعریف رو ورق تو چشم ویژن میازاکیه، اون دیستراکشن چقدر خوب میاد، از نوستالژی استفاده میکنه، روش سوار میشه و نمیاد همون محیط تکراری و دقیق همونو بده که میاد همونا رو ریدیزاین میکنه، میبره مثلا 100 سال 500 سال جلوتر و بهتون نشون میده که اگه دوباره اون اندینگ ایج آف فایر رو مثلا انتخاب کنی چقدر اون آتیشه، میدونی مثلا زوری داره چیز میشه. یعنی یه چیزایی داره که درسه، واقعا درسه. ولی مثلا میگم توی لول دیزاین شاید تو بگی نسبت به دارک سولز یکم استپکه، یعنی انقدر لینیره، خیلی لینیره. ولی خب باز حداقل خوبیش اینه بلادبورن قبل از دارک سولز 3 اومده، یعنی تاثیر بلادبورن انگار یک سری جا تو دارک سولز 3 میتونی ببینی. یعنی اون ورایتی انمیاش و شکل انمیاش قشنگ اگه اول بلادبورن بازی کنید بعد برید دارک سولز 3 یا اصلا همون اول دارک سولز 1 برید بعد برید دارک سولز فقط به اون انمی تایپ توجه کنید، یه انمیایی داره که اینجوری که what is this. دارک سولز سم واقعا این رتبه‌بندی 30 میبینم اینجوریام که اعصاب خودم داره خورد میکنه اینجوری. یعنی در رابطه با همین شکل لول دیزاین، حالا مثلا مشکلایی که دارک سولز 3 داره یا اصلا مشکلش واقعا مثلا یه کارایی که انقدر خوب انجام میده، میگم همون استفاده از نوستالژی، استفاده از یه سری لوکیشنایی که تو قبلا تو نسخه قبلی داشتی الان به نشون میده. اون پله بود اون اژدهای اذیت میکرد، بوم اژدها مرده. اون پله نه تنها ترکیده رو جسد اژدهای تو الان بعد رد شکلی که یک سری چیزا رو تعریف میکنه. میگم اصلا تعریف ویژن این آدمه، تعریف اصلا سولز یعنی چیه سولز که انقدر قشنگه، اصلا چیشه که انقدر ناراحت کننده است، چیه که هر گیمی که تموم میشه، دارک سولز 1 که تموم میشه ما مثلا اون افترمفش رو نمیبینیم. افترمفش چیه؟ تو فقط تو کل تاریخچه حالا فرام سافر میشه گفت فقط یک بار به عنوان یه گیم کامل افترمف همه چی رو گرفتی. یعنی آقا تهش اینه انگار مثلا تو بعد از هر اندینگی میگیری خب نمیدونی چی میشه که اینجوری که خب به خوبی و خوشی تموم شد دیگه. نه واقعا به خوبی و خوشی تموم نمیشه. میگم حالا این قابل بحثه، یه سری جا میشه این چیزا که دارم میگم نقص کرد، میدونم خودم میدونم، ولی آره این دارک سولز خیلی گیم مهمی، خیلی گیم عزیزی با حالا واسه خیلیا اینجاست به خاطر اینکه دارک سولز اون اینتری پوینت بوده براشون و دارک سولز 3 مثلا سریع‌تره. دارک سولز 3 رو که بازی می‌کنی یهو میری سراغ دارک سولز 1 می‌بینی نمیتونی بری، یا مثلا چه می‌دونم خود دارک سولز 3 یه سری جا اتمسفر شاید مثلا واسه انقدر قشنگ‌تر بوده دارک سولز 1 بد نمیچسبه. و حالا که اینو گفتم یه چیزی بگم، اگر بازی فرام سافر رو نرفتید، یعنی ویدیو منو دارید می‌بینید و اینجوری که ببینم این چی میگه بر اساس اون برم، الدرینگ رو بذار آخر، من سر این یه ویدیو جدا میدم
الان خیلی کوتاه میگم چرا الدرینگ رو میرید انقدر دسترس پذیره، انقدر هر کاری میخوای بکنی میشه کرد، انقدر چیز میز داره و انقدر یک سه جا پرفکته و خوبه. سکیرو یه گیم آزمایشی بوده، یه گیم اکسپریمنتال بوده. آرمورد کورشیش هم حتی شاید یه چیز آزمایشی بوده که حالا ببینن اوکی یه سری چیزا رو تست کنیم این نسخه 7 چیکار می‌کنه. یه قدم رو به جلو، یه قدم رو به جلو، یه قدم 6 قدم رو به جلو، 5 قدم به عقب، یه قدم رو به جلو، یه قدم رو به جلو، 5 قدم رو به جلو. خب وقتی اینو بازی میکنید تجربه اینا خیلی سخت در میشه، یعنی کلا حواستون به این قضیه باشه. دیمن سولز چرا ته دیمن سولز یک سری جاهایی داره که دوست دارم دوباره برم توشون، ولی ترجیح میدم اگه قرار مثلا برم اون یکی که بازی کنم شاید ترجیح بدم برم یه ویدیو 1 ساعته نگاه کنم که نفر نشسته توی اون فضا اتمسفر مثلا یا اون لول رو همینجوری نگاه کنم اون ول میچرخه. هرچند که خودم بازی کنم بهتره، ولی به خاطر این میگم که خیلی یک سری چیز دیگه آن فانه، اون باسه لذت بخش نیست، یا حداقل من باید بشینم مثلا خب این کارو نکردم چون یه بار بیشتر بازی نکردم، بشینم مثلا یه بیلی پیدا کنم. الان مثلا من دارک سولز 1 یه جاهایی میشه گفت واقعا کامفورت زونم، من سراغ الدرینگ نمیرم، میرم سراغ دارک سولز 1. اینجوری هم که من میدونم این گیمو 3-4 بار با بیلدهای مختلف تموم کردم. خب پس میرم بلک نایت هالبرد برمیدارم، یا یکی یه وپن دیگه هم بود اون از بلک نایت هالبرد نمیشه گفت یکی مقدار اوپی تر، اونو برمیدارم. باسا اذیتم نمیکنن. اگر جایی خواستم با یه باسه با خصوصی اصلا با اون باسه حال میکردم فایت بدم، میخوام اذیت شم یا میخوام لذت ببرم اذیت شم، چی وپنم عوض میکنم به همین سادگی. اگه نه اون وپنو برمیدارم بازیو میرم هر جا میخوام وصله. بعد دارک سولز یک اوت اف اوردر پلی هر جوری میتونی بچرخ. اول بازی میتونی بری ته بازی میچرخم حسابی و هر جا چیزی لذت میبرم. دیمن سولز هم احتمالاً بعد اون بیلد رو پیدا کنم، اون بیلد رو پیدا کنم بگم اوکی این خیلی اوپیه اینو برمیدارم، یه سری چیزا اذیتم نکنن که آن فانی اونقدر لذت نمیبرم. حداقل بار دوم سوم یا مثلا واسه تکرار میگم اون فاکتورهایی که داشتم جلوتر میرم یه سری محیطا و اینجوری هم که تو اینجا یه محیطی در آوردی کل اینا نیست، باید بیام سراغ تو، یعنی خودت فقط میتونی دستانه بگیری. نمیدونم بعد بیشتر از این مثلا سوار میشدم روی این قضیه تیر لیست، باید کمتر سوار میشدم. یه ذره بذارید حالا به شکل خودم امتحان کنم، یه 4 تا ویدیو تیر لیست هم بیشتر خودم باید ببینم. آخه مثلا ویدیو تیر لیست که من خودم دیدم واقعا طولانیه، یعنی مثلا اون کسایی که من میبینم 2-3 ساعته و طرف قشنگ همه چی رو توضیح میده. یا چارلی هم میبینی که یه سری مسخره بازیه، باز اونم یعنی 1 ساعت و نیم تیر لیست یه سری چیزاییه که نگم دیگه. شما تیر لیستتون چطوریه؟ شما چطوری این رتبه بندی میکنید اثرا رو؟ شما میتونید یه دونه رو دیگه اضافه کنید بگید من یه دونه هم دیگه میذارم که همون قانون هر ردیف یه گیم رو رعایت کرده باشم، ولی SSS دیگه تهشه دیگه، یعنی بالاتر از اون نرید. چون حالا تیر لیست هایی که میگم من دیدم مثلا طرف S هست S پلاس هست، بعضی ها میشه که SSS SSS، بعضی موقع F هم شما میتونی بذاری. آره حالا برای من اینجوریه، من اینطوری بودم که این بذار بغل این باشه که I have to make a point. طبق معمول تو کامنت دیسکورد هر جا که شما راحتید صحبتی بود بگید. من این ویدیو رو میبندم. الان احتمالاً برم سراغ یه ویدیو تیر لیست دیگه، بعد یه نگاه بکنم ببینم چی دوست دارم درست کنم، یا الان حوصله‌ام میکشه که مثلا یه نیم ساعت 40 دقیقه دیگه دوباره وقت بذارم درست کنم. همین دیگه، چیزی نمیمونه. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردین، اینا امیدوارم لذت برده باشید. این که این الان واسه شما میک سنس یا میک سنس نیست اصلا اهمیتی نداره، یعنی اینم بگم و واسه هیچ کس دیگه ای هم نباید اهمیتی داشته باشه. اینو دارم برای شما هم میگم. اگه برای تو دیمن سولز این بالاست، آقا برای تو اون بالاست. کسی حالا هی بیا بگو الدرینگ بهتره، برای من اینجاست دیگه، یعنی دیگه حالا هر کاری می‌کنی بکن. من متوجه شاید یه سری چیزا نبودم، اون چیزا رو تو به من توضیح میدی، الدرینگ میاد اینجا، نه هنوز نمیاد اینجا. من متوجه اون چیزه میشم ولی بازم اونجا نگه میدارم. یه موقعی این قضیه هست. در نهایت که امیدوارم نمیدونم چرا یه لحظه حس کردم میخواد ذهنم بره سمت صحبت‌های انگیزشی. همین دیگه. شب و روزگار خوش.